صاحب تجربه ای دو قامت صاحب تجربه اعلام کنید ابروخان چای خب هر دونه رو جا کتاب و اگر بیرون را دوسته که همه دیگران تشکر جواخانو نه که دانسویا اینجا بیو همه دیگران کمون شو جایزه کار بود جواخان برونده برای گلیم های میدان امروزه و همچنین سرداور مسابقات عبدالله سید خواجه تشکر به همتون به امردین و جمع دوستان و این منطقه که از تمام مناطق تاجیکستان و خاورین آمدید باری دیگر حضور مهمانان را خیر و مقدم میگوییم یک خوب است انا همین وسیله خدمت های شایسته پیشوای معظم ملت هم و زحمت های شبانه روزی رئیس شهر دوشنبه که طرح لباس های ملی را به راه ماندن گشتین ما را جهانی کردن و عیسی جانی شگنامی رو میدان امروزی خواهید امروخان جان اینجا همون لایق در کار یک نیم اوفری چپ زد نمو زرکی اینجا همه یک باری دیگر ایدی گشتین گیری در میدان سنتی مردم مهمان نوازی خاورین ساعتی ششم میدان دوری پهلوان ذکرالله و یاسین بابو کلاموف یاسین با برادرش در مسابقات گرند سلم روبرو شد بسیار خاطر هاپا نشد ابو بکری اکابی خاورین رو اول جوان میبرد مبارک باشد تشکر الهی دارد نامشا کوتاه کردن زیک سربازی قطاری اما دستتون درد رو نبیند باین بیاد مردم بینن که بابا کلانو خسرو شایو بچه ها را برتر بیار که مردم همه بینن از نومی که جماعت دیهاتی جهانگیر $100 در مکافات یاسین و ذکر زم کردن ذکرالله قادر و سرباز قطاری قسم حربیش نمیدانم از اما روزاده سهراب بیشتر نمونه عبرت که بودن در خیال ها موندن
фирдавсу ҷасур натиҷа бахш нашуд. ташаккур. идомаи талоши паҳлавонони боқимондаро бинед. димара хостем ки як шоҳҷоиза монем, гуфтигар давоми майдон дорем. Да, мы хотели поставить еще один призовой. Огромное спасибо за четкие и прекрасные схватки. аз пеши муҳсинам гузаштем бачаҳои мухлиси тоҷик. мо мехостем ки ё дима ё муҳсин ба Шакармамад гӯштин гиранд, лекин ҳарду шаткас карданд. ба ҳамин хотир нуқтаи алоҳидае ки ҳаст инҷо, даъвогарони шоҳҷоиза Тайсон, Саид Мумин, Анас Суҳроб, аъзои кумитаи тадорукот, хулосааш ҳамин шуд Фирдавс бо Шакармамад барои электромобил кадом мошине хундаи элентраи соли барорижаш 2025 туҳфаи ҳардино. ина ба худо аз ин ҳам олитарин лаҳзаи дигар барои инсоният ҳаст. барои паҳлавоно бахту саодату иқбол ёратон. обин ҳама амро ду довар рафти майдондории паҳлавононро назарат дорад ки шоҳҷоиза электромобил тӯҳфаи бачаҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон Зикруллову Ёсин Бобокалонов инъомшона маърифӣ кардем. аз $100 дигар ҷаҳонгир Aslavi Tanakir. شورای جمهوریوی دیناموی وزارت کارهای داخلی شریف جان ناظری و مسپرم. خب تشکر. شریف جان مبارک باشد. زحمت کشید. 4 رقیب خود را دچار ناکامی کرد. یکی از مدعیان برای جایزه گوییم اشتباه نیست، چون که خیلی استعدادی بالا دارد. با شادمانی قشنگی کلاب شهر که با اسلوب و عملهای الهیده میدانداریش خیلی شهرت دارد. کسی گوشتین گیرد اکای رحمان 60 جایزه میماند. این دور اول میدانداریش. اگر پرویز صابرزاده بختش کندد و تمرینی مجمع ورزشی پرویز صابرов ثمر دهد، کار در سمت معرفی برای انعام عالی خیلی شایسته می شود. انا اکنون میدان از دلر حق نظر نظرов این چهره ماندگار گشتنگیری شهر حساب
با تشکر بسیار درست آکش ما سیام کنه داره ناوزی بگذارم دیما از روسیه محمد فرهادوف از تاجیکستان عطای رحمان توفیقی مهمانان آلدرش دادخون سعید مومن رشت دادخون ترسنزوده هر دش وزن شما مساوی نیست 5-6 مکافات که هست کمش $1,000 یک گل یک اسب یک گوسفند یک تلویزیون هر وقت یک بود محمد tamam mana lan Üstüne no ya. Şaka çıkarır. نیلی بایزاده فیروز سربازی قطاری قسم حربی 54-53 ریاست قشون‌های داخلی وزارت کارهای داخلی وزن چند در وزن چند بود؟ در وزن 71 کیلو در این مرحله جای اول رو گرفت. باشه جان Ucu? Nereden tutmamışım? Çam? Paranı veriyor mesela. Ne? Bu zavallı olsun da veriyor. Yagon kim misin? Abdullah قسم حربی 3502 جمهوری تاجیکستان احرار جمهوری ازبکستان خلاص سرسنش خلاص سرسنش عبدالله کنی اینجا نزدیکتر بیاین همین بچه‌هایی که معرفی کردیم اینا تیز آزادتر میشوند بعد نوبت شما میرسد توجی بیک است مزمیر است عبدالحکیم همتون به نوبت اون بچه ها برامد از این طرف بکی اتای دیتی بیتا برین رفتیم کلانا موندگیان تمام بچه های که ارزندن عبدالله مزمیر اناو تویچی بیک همون بچه های کلانی ارزنده بیاری جارا روید رو
دادخان و سعید مومن در گلیم آخری قسمی راست. آلتیبای و بوشکر محمد برای شو جایزه اول در این گلیم. خوب دیما محمد دیما تاجیکستان بپش تشکر. حالا سبقتی که خلمرزایف با پهلوان ازبکستانی بینیده چی شد عبدالله؟ 21 دقیقه شدم بچه ها گوشتین گریتیسم. نغمه ها را که دور میکنیم بچه های ازبکستان بچه های نغزنه اکه پا چرکی گوشتینگیری اونا هم خیلی یک دور میگیرن با فر میگردن. بعد بچه های ترسنزاده آوشون میتین با کمربندشون هوی میکنن بای خیلی دور میگردن. امینه یک نظام درستی الهیده باشد خوبتر میشود. یک از تیز گوشتین میگیره یک از شکر محمد یک دستگیری میکنم ها یک اولی مسابقه گوشتینگیری خوالین که بچه ها شادمان ریزایوف پهلوان مردمی از کلاب شهر جایزه های عالی 3 مسابقه آخرین خطلان را مال خود کرد. با استعداد والایش در دل و دیده مردم جای الهیده دارد. کسی از مهمانان است از ازبکستان از تاجیکستان براش مکافات ارزنده میمانیم. خلمرزایوف نشد حق نظر هست در اینجا بچه ها. اینا نزدیک تر بیا. کلانتر گپی بهوده نمیزنه که نصیر پرتافت پهلوان حلال. من صفتی نیروسنجی سطحی والای استعداد این چهره را روزی اول سالی اول نیست که خوبتر میدونم. با این نقطه توجه کنید. مزمیر عبدالله نوروز هم خیلی میمونی پیشی پرده که
کی بچه شما این طرف بیدو بیاید اکو دیگه پشتی پرده نمونین شیرالی با جهانگیر بابایوف گلمی بولو رو بینو پهلوانای ازبکستان و تاجیکستان CW لکسوس لبوای قسمتی چپش رو سیب دیده است از سمت پیش کمتر یک ماشین دیگر لبوای راست خروشیده است پیش ماشینش لبدو که با حجتاش نبرن چه که حوزی از اونجا حوزی بیست با بچه های کلابشهر با فیردوس و با زیارتشو و با غزلشوی دولتشو این بچه کی نه بچه کی حق نظر سیفیدین زاده سیفیدین پهلوان خوجند کنی با همه احرار گوشتینگیری همو بچه ارزنده اینجا بیا چیزی که عیان است دیگر حاجت به بیان نیست انا این قطعگیری می شود ذکرالله جان تو بچه خوبی و جوان ترکی بینه این تجربهش خنی با دینه با شادمان 1 ساعت گوشتی گرفت جایزه های عالی را زیاد گرفته من برای احترام کاری فرد و اختار میگم سیفیدین زاده سیفیدین از ولایت سوخت انا این بچه که احرار ازبکستان خلمرزه با پهلوان ازبکستانی مساوی رقابت پهلوانان نتیجه نداد و سیفیدین زاده و احرار جان به همون گلمی بالا می روند رفتیم یک قالین یک ماشین جامعه‌شویی خب چی شد اکای رحمان نیست هر دوتان با مساوی روزید رحمتی کلام برای گوشتینگیریتون تشکر به آلتیبایوف تشکر به شکر محمد توفه این بچه ها را کن مکافات عالی که هست به احترام یگون برگه سب دستشان سفید کنید و باز یکی رحمان آمد یگون چی توفه میتیم بعد گوشتینگیری چون به نفرهای دیگر میشود توانستم که دو حریف قوت و فردوس نسیم فکر از بهترین ورزشکاران جمهوری پاکستان و التقای شیمی ازبکستان اینو معرفی کردم و توانستم که برای شاگرده با فردوس نسیم
روی کردن و صاحبشون جایزه خوب تنتنه بیشتیم دیده رو در خواهی هم که خانمان نشن این روسی که اما بهترینو در اینجا حضور داشتن فدراسیون روسیه، ازبکستان، جمهوری ترکستان بهترین دیدن همه این هستن که هنر خود رو نشان دادن در این رقابت‌هایی که دیدیم در زمان شاهنامه بود چگونه؟ در شاهنامه دو رقیب خیلی جمهوری ترکستان بودن. یکی فرود محمد جان و یک بچه کلوب بود. اونو زیورشو اونو آزمایی کردن و توانستم که صاحبش اجازه هم در اونجا موفقیت در آینده نقش در آینده اوه پیش دنبرای گوشتیم دنبرای مرسالون بوده گوشتیم حال میبینه کدوم چرا تروری کتید ما قهرمانی بسیار چی بودن اون دارید؟ خیلی او چمپیونات اوسو ایسو وقته اولی گوشتیم گوشم یک دم میگویم و با تمرینو جدی‌تر تیاری میکنیم و چمپیونات اوسو پاراش موفقیت کن.